سلام به همگی، من مرضیه هستم. خیلی خوش اومدید به کانال یوتیوب من. امیدوارم هر جا که هستید عالی باشید. امروز قراره با هم آموزش این مدل مو رو ببینیم. پس اگر که دوستش دارید بریم ادامه ویدیو رو ببینیم. برای این بافت مو باید از موهایی که دو سرباز هستن استفاده کنیم. خب من این رنگ رو انتخاب کردم و یه قسمت خیلی کم برای جلوی مو جدا میکنم. از قلاب اکستنشن این مدلی برای نصب جلوی مو استفاده میکنیم. برای تمیزی کار رینگی که استفاده میکنیم باید همرنگ زمینه موهامون باشه. رینگ رو تا انتهای قلاب میبرم و مو رو از وسط قلاب رد میکنم و رینگ رو از قلاب میکشم بیرون و دقیقاً وسط مو قرار میدم. اینجوری. خب برای اینکه بهتر متوجه بشید من این کار رو از نمای نزدیکتر یه بار دیگه نشون میدم. اول رینگ رو تا انتهای قلاب میبرم، بعد یه سر مو رو از وسط حلقه قلاب رد میکنم و رینگ رو میکشم بیرون. حالا برای نصب مویی که آماده کردم به موهای خودم فرق موهام رو از جایی که هست یک ردیف عقب‌تر جدا میکنم. یه تیکه نازک از موهای خودم برمیدارم از وسط قلاب اکستنشن رد میکنم و دوباره رینگ رو از قلاب میکشم بیرون. و با یه انبر رینگ رو فشار میدم که پرس بشه. از یکش برای بستن بقیه موهام استفاده میکنم. اصلا مهم نیست که بلندی موهای شما چقدر باشه. با یه مو خیلی کوتاه هم میشه این مدل بافت رو اجرا کرد. فقط نکته این قسمت اینه که کش رو نباید خیلی محکم یا خیلی شل ببندیم. از بقیه موهایی که کنار گذاشته بودم توی این مرحله استفاده میکنم. این موها چون ریسه‌ای و سردوخت نیستن و دو سرشون بازه حتما باید با یکش محکم بسته شه. کش رو میپیچم دور مو و چند تا گره محکم میزنم. یه حلقه بالای کش مو با انگشتام درست میکنم و یه طرف از موهای مصنوعی رو از حلقه بین موهای خودم رد میکنم و بعد کش موهای خودم رو محکم تر میکنم. یه لایه ظریف از موهای مصنوعی رو جدا میکنم و برای کاور کش مو ازش استفاده میکنم. چند دور مو رو میپیچم و یکم از دنبالش رو برای بافت ستایی که میخوام بزنم نگه میدارم. کل مو رو به 3 قسمت مساوی تقسیم میکنم و یه بافت ستایی ساده میزنم. پایین بافتمون رو با یکش میبندم و اضافی موهای مصنوعی رو قیچی میکنم.
خب دوستان، 2 تا نکته هم به این آموزش اضافه کنم. نکته اول این که اصلا مهم نیست بلندی موهای شما چقدر باشه، با موهای کوتاه هم میتونید این کار رو انجام بدید. نکته دوم، اگر که شما طرفدار موهای رنگی نیستید، میتونید این مدل مو رو با موهای همرنگ موهای خودتون انجام بدید که هم خیلی طبیعی و هم خیلی خوشگل میشه. خیلی خوشحالم که تا اینجا با من همراه بودید. مثل همیشه با لایک این ویدیو و سابسکرایب کانال منو خوشحال‌تر کنید. خیلی دوست دارم نظرتون رو در مورد این مدل مو و اینکه آموزشش آسون بوده یا نه بدونم. پس لطفاً حتما برام کامنت بذارید. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.